یادش بخیر. هر جمعه خونه مادر بزرگ جمع می شدیم. ریز و درشت، کوچیک و بزرگ. از همه زیاد صدا به صدا نمی رسید. اونقدر می گفتیم و می خندیدیم که اصلا متوجه گذر زمان نمی شدیم. بوی غذای مادر بزرگ تا چند تا خیابون اون طرف درم می شد حس کرد. روزا یه هفته رو روی دور تون می زدیم تا برسیم به جمعه. جمعه بچگیمون رو با هیچ روزی عوض نمی کردیم. گذشت و گذشت. مادر بزرگ از میونمون رفت. دورتر و دورتر شدیم. شاید دیگه در ماه یا حتی تو سال یه بار دور هم جمع بشیم. دیگه از صدای همه خبری نیست. کاش مادر بزرگ هنوز بود. کاش جمعه هامون رو هنوز با مادر بزرگ می ساختیم.